سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. اینجا خیابون زرهی شیراز هست، یکی از خیابون‌های پر رفت و آمد شهر شیراز. ساعت 9 شب هست و با وجود اینکه بعضی از مغازه‌ها تعطیل کردن، اما همچنان توی این خیابون رفت و آمد پابرجاست. استعلامت گرفتم. استعلامت برای فیلم بازی الان 20 ساله دارم. موقعش و حالش شما بسید کن حالا برنامه در از کار شد میشه همایشونه این سال
میاد ها